بگم یکی از دوستان از من سوال پرسید چرا شما در مورد سوشال ساینس ها اصلا چیزی نمیگی در مورد ژورنالاش. من فقط اینو بگم بعد بریم در مورد تاریک شد. چی تاریکی میخواین چی؟ این شد عکس هنریش. خواهش میکنم چکی. حتما چشم. خب ببینید اینجا که ما رفتیم ساینس، شما کافیه بیاین سوشال ساینس، تمام تفاوتش به همین. و اینجا سابجکت کاتگوری، حالا یا پابلیشر، اگه دنبال پابلیشر خوب بودید چه حالا چه ساینس سوشال ساینس میان اینجا انتخاب میکنید. یعنی که مثلا بخواید در مورد ببینید کشورهایی که در مورد ببینید چه ژورنالایی در کدام کشورها هستن میاد اینجا. منتها فعلا فقط سوشال ساینس و این آپشن اول سابمیت میکنید. چراغا رو اگه لطف کنن خاموش کنن که باز مثلا حالا سوشال ساینس بیزینس داره، بیزینس فایننس داره، کامیونیکیشن داره و حالا اتیکس داره. باز سابمیت میکنید و همین جوری که دقیقاً روال یکیه، کاملا مشابه. خب باید تفاوت دقت کنید، سایتیشن های که اینجا با سایتیشن های اونجا جمع نمیشه، اون خودشو داره این هم خودشو داره. خب یعنی دقیقا همه چیز یکیه، تمام اون پارامترها هم تعریفاش یکی است. تنها تفاوتش این بود که به جای ساینس باید میرفتیم سوشال ساینس. این بود. این یه آپشن. حالا یه بحث در مورد این دارم، خود نرم افزار پرسونال برین بچه‌ها سوال پرسیدن که این آخر کار حتما هم نرم افزارش بهتون میگم کجا دانلود کنید و همین که چطوری یه جوری قفلش هم بشکنید که بتونید استفاده کنید. خب ترنیتین که در حال حاضر در ایران متاسفانه استفاده نمی‌کنن. من ندیدم دانشگاهی که ترنیتین رو در واقع استفاده کنه. این خیلی بده. شاید هم باشه، من خبر نداشته باشم. یکی از ابزارهای بسیار قوی در واقع یک وبسایت هست که بین مثلا 150 میلیون مقاله یا که بذارید بیارم سایتش رو، بین مثلا 150 میلیون مقاله یا آپشن های دیگه ای که داره، خود کنم کجا گذاشتم. خب بین آپشن های مختلف که داره به شما این امکان میده که مثلا بین 150 میلیون مقاله، نمیدونم 90 میلیون ژورنال چیز کار شما رو ارزیابی میکنه و شما در واقع اینجا. خب این ادعای است که حالا خود این سایت داره. ببینید ترنیتین چی هست؟ ترنیتین یک سایت هست ارزیابی کپی ادبی، یعنی چک میکنه که شما چند درصد کپی ادبی دارید. ترنیتین رو یک کتابخونه های دانشگاه سابسکرایب میشن، یکی یه آیدی میدن به اعضای هیئت علمیشون یا استادا یا کسانی که در حال مقاله می نویسن یا که چک میکنن و هر استادی آیدی خودش رو داره، پسورد خودش رو داره. یه کلاس سابمیت میکنه، تو این کلاس شاگردا میرن عضو میشن، هومورک ها، مقاله ها، تز یا هر چیزی از سابسکرایب میکنن
در واقع و توسط سایت چک میشه، به استاد گزارش داده میشه. استاد چک میکنه، نمره میده، نمره برمیگرده به دانشجو. این سیستم اینه، سیستم اتوماتیک سیستمی است که بر اساس تمام ریپورت ها و جورنال ها در واقع چک میکنه و یک ایندکسی رو به شما میده به نام سیمیلاریتی ایندکس، ایندکس مشابهت کاری، که در واقع چقدر شما از لحاظ کپی ادبی. خب در این حالی که شما میتونید، این حتما از طریق کتابخونه عضو باشه، یک راه هم هست که شما میتونید خودتون برید با یه پرداخت مثلا $6 به ازای هر مقاله که با ست ریویژن زیر 5000 کلمه میتونید خودتون هم استفاده کنید، که حالا من اینو میگم. قبل از اینکه من برم در موردش که حالا چطوری کار میکنه، یک فیلم رو میخوام با هم ببینیم که این فیلم خب 8 دقیقه است، ولی خب شاید اگه من خودم بخوام بگم 30 دقیقه بگم، ولی این فیلم تو 8 دقیقه همه آیتم‌های مهم ترنیتین رو میگه. دیدنش خالی از لطفم نیست. Hi, my name is Lindsay Williams and I'm a senior lecturer in business and management. And this is a short film on how to interpret your Turnitin report. What we're going to be looking at is what is Turnitin, how you actually interpret your Turnitin report, and I'm going to be talking you through some examples of real reports. We're going to be looking at common mistakes and errors that students make, and I'm going to be giving you guidance for further sources of help. صداش واضح هست؟ خب این الان میخواد بگه، اینا رو گفت، میگه میخوام بگیم ترنیتین چی هست، چطور ترجمه در واقع چطور کار میکنه و تفسیر میکنه، چطور تفسیر کنیم گزارش ترنیتین رو و اشتباهاتی که معمولا دانشجوها انجام میدن با برخورد با ترنیتین و اون حالا جایی مشکل داشته باشه چطور کمک. Now before we start, if you are having trouble submitting your assignment through Turnitin, then please refer to the How to Submit a Turnitin Assignment Guide. If you have submitted your assignment through Turnitin but you're having problems accessing the report, then please refer to the How to Find Your Turnitin Report Guide. So what is Turnitin? Turnitin is a text matching or plagiarism detection software. Plagiarism is presenting or submitting someone else's work, words or ideas, intentionally or unintentionally. ببینید میگه کارشو، حتی ایده، نه فقط بحث تکست هست، میگه حتی ایده کسی رو هم کپی کنید، اینو کپی ادبی بسازید، چه دلخواه حالا چه غیر دلخواه. خب خیلی جاها شما یه تکستی رو برمی‌دارید کپی می‌کنید و نمی‌دونید، مثلا فکر می‌کنید تکست مثلا کپی ادبی نداره. As your own. Now it's useful to think of Turnitin as a large database of electronic sources such as journal articles, websites and other students' work. Now the idea is that you can find out whether any of your work matches what's already stored in this giant database. Now for us as tutors, it helps detect plagiarism, but for you, submitting work through Turnitin is a developmental tool. ببینید از دو دیدگاه داره بهش نگاه میکنه. میگه اونایی که در واقع حالا چیتینگ میکنن، چیترزا، برای این هست که جلوشون گرفته بشه، در واقع کپی ادبی نکنن. و از یه دیدگاه دیگه برای شما خوبه که تکست شما از یه طرفی بهتون میگه کجا ایراد داره از لحاظی که حالا کپی ادبی شده، حالا در واقع خواسته یا ناخواسته، و در واقع یک دیولپینگ تولز هم هست، یعنی در واقع به شما ایده میده که در واقع اون جایی که ایراد داره در واقع به شما میگه. حالا در واقع همش این است که جلو کپی ادبی رو بگیره. You can find out if you are unintentionally plagiarizing and work out how to reference correctly. Now, when you submit your work through Turnitin, you'll get what's called a similarity index score. Now, this is expressed as a percentage. It's important that you go beyond the meaning of that percentage, actually interpret what that number means. So, for example, you may have a high score. It doesn't necessarily mean you plagiarized. It could be because you've been overusing direct quotations within your assignment, or it could be that it's matching common phrases or series of words that have been used in other sources of information that are stored on the database. Also, a low similarity index score does not necessarily mean that plagiarism has not occurred. I think some students think if they've got a 0 match or 1%, then that's really good. Actually, it might highlight that there are some other problems with the work that we would want to have a look at. But typically, a low match, it could still mean that some sections...
So let's have a look at a Turnitin report. The text you can see on the left-hand side of the screen is students' work. So if this was your Turnitin report, this would be your assignment showing on the left-hand side. On the right-hand side, you can see primary source view. Now this is a list of all the sources that parts of your assignment have matched to. Now let's have a look at some key parts of this report. First of all, you will see your similarity index score, in this case 24%. So this shows how much of your assignment matches text in the Turnitin database. Now, within that primary source view, you will see a set of other percentages. So let's have a look at this, for example. This shows that 9% matches a Mintel report. So when you're interpreting your work, what you'd want to do is just find out, well, which part of your assignment matches with that Mintel report, for example. So to find that work, you can either scroll down your assignment using the blue scroll bar, or you can click on that number 1 where it says academicmintel.com. That will take you directly to the text-matched work that's in your assignment. So let's have a look. The text... قبل از اینکه ادامه فیلم رو ببینیم، من نمونه این مثالی که الان این داره به شما نشون میده رو میگم، یه توضیح کوچیکم میدم که ایده‌ای تو ذهنتون اومده باشه کمکتون کنه برای در واقع بقیه مطالب. خب ببینید، وقتی شما ترنیتین رو ران میکنید، خب به شما یک سری جواب میده، یعنی یک تکست رو بهش میدین، سابمیت میکنید. این تکست در واقع یک سری شباهت داره به متن‌های و تکست‌هایی که در خود ترنیتین ثبت شده، حالا ژورنال ها و غیره. ببینید مثلا این یک کار هست که 28% سیمیلاریتی ایندکس داره، همین ضریبی بود گفت که یک ضریبی هست. وقتی چک میکنید مثلا کار اول نوشته بسته سورت کرده بر اساس تعداد پرسنتیج در واقع مشابهت. خب مثلا این 5% مشابهت داره با این 4%. رنگ قرمز رو پیدا میکنید توی تکستاتون، حالا رنگ قرمز این رنگ قرمز مثلا ببینید اینجا مشابهت رو پیدا کرده. صرفا عوض کردن یک کلمه باز دلیل نمیشه، قشنگ همه رو پیدا کرده، یعنی کلمه حتی اگه شما یا یک جا حتی اسم شما جز مشابهت ها به حساب میاد، حتی اسم شما حتی اینکه دیپارتمان آف سیویل انجینیرینگ یونیورسیتی پوترا، حتی اینم جز مشابهت های 1% به حساب میاد. شما 11 1%. منتها اونایی که دیگه 1% خیلی برای ما مهم نیست. منتها اینهایی که کپی شده، خب در واقع اگه ترنیتین عضو باشید بهشون نشون داده میشه. تو اسپرینگ مثلا اون روی اسپرینگ لینک بوده، میبره شما رو دقیقاً اون لینک به لینک ژورنالی که ازش کپی برداری شده. 5% از اونه. حالا این 5% دلیل نمیگه بگید 5 از 1000 کلمه داشتید مثلا 50 کلمهش کپی بوده، نه این اون نیست. مقدار در واقع میبینید شما یه پاراگراف رو کامل 50 کلمه‌ای همزمان با هم کپی کردید، یه دفعه میزنید 20%، ولی همین 50 کلمه رو تو 4 جا تقسیم کردید مثلا میزنه 10%. این است که چقدر همه رو با هم. خب یادتون باشه اگه یک جایی مثلا از حرف از یک جا از کوتیشن بذارید، در واقع اون هم در واقع یک جورای خب کپی ادبیه، ولی وقتی کوتیشن میاری رفرنس بذارید دیگه کپی ادبی به حساب نمیاد و اینو تشخیص میده. این یه مثال بود. خب مثلا برای ما که مثلا دیگه اینو پیدا میکنیم دیگه میدونیم دیگه اینا نیاز به تغییر نداره، بلکه این قسمت تکست هست که نیاز به تغییر داره. یعنی من میام مثلا این روی این تکست قرمز رنگی کار میکنم که اون 28% مثلا برسونمش به حد استانداردش که اون ژورنال مثلا میگه 20%، یکی میگه 15%. خب این یه مثال بود. باز حالا یه مثال دیگه، این مثلا 46%. وقتی نگاه میکنه 6%، 5%، 4%، دیگه میبینید مثلا 20 مورد شاید مثلا 1% داره که حالا 1% ها خیلی مهم نیستن. یه جا میبینید رفرنساتون، یعنی چک میکنید میبینید که مثلا اکثرا رفرنس ها همه 1%. میبینید رفرنس یعنی وقتی رفرنس رو جدا نمیکنید خود رفرنستون تایتل داره، تایتل مثلا از 3 کلمه بیشتره، به عنوان یک کپی ادبی میگیرتش. پس وقتی که میخوام وارد کنید تکستتون حواستون باشه که رفرنس نباید شاملش بشه. برای همینه که بعضی ژورنال ها
میان در رفرنس هاشون میگن از شما میخوان که تایتل رو نزنید. دقت کنید بعضی ژورنال ها توی رفرنسی که از شما میخواد استایلش میگه تایتل نباشه. تایتل مقاله دیگه، تایتل مقاله نه، حالا کتاب باید باشه، ولی مثلا مقاله وقتی شما ژورنال رو دارید والیوم، ایشو، پیج هم دارید دیگه کامل واضح است دیگه، اصلا نیاز است تایتل. برای همون ژورنال ها میگه اون تایتل رو نذار که مثلا اگه شما 40 تا رفرنس داری، من این رفرنس بعد که توی در واقع ترنیتی در واقع بهش میدم، خب این 40 تا 1% هم بده خودش میشه 40% مشابهت، در واقع اکسکلودینگ میکنه این رفرنس ها رو. این خاصیت خود ترنیتین هم داره. خود ترنیتین هم یه گزینه داره، حتی اگه شما رفرنس ها رو وارد کنید یک جا میده سیمیلاریتی ایندکس با در واقع رفرنس، یه جا میگه بدون رفرنس، اینکلودینگ اکسکلودینگ. ببین همون بحث اینجاست. حالا شما رفرنس هم بگید، خود اون جمله نباید مشابه با جمله اصل باشه. شما هیچ وقت نباید یک جمله رو کپی کنید بذارید یک جا، باید اون جمله هیچ سه کلمه این پشت سر هم نباید مشابهت باشه. من حالا بعد از این یه 5-6 تا تکنیک خوب بهتون میگم که کمک میکنه که این مشابهت ها رو در واقع برگردونه. جان؟ خب الان اونم میگم که چطوری براش ابریویت بسازید، از اون استفاده کنید، حتی 5 کلمه باشه میتونید استفاده کنید. یکی از اصلا ترفنده همینه که از این تکنیک استفاده کنید. خب بریم ادامه فیلم. صداش خوب بود یا که زیاد بود؟ In your work here that's highlighted الان چطوره؟ red, number 1, is a section of your report which matches the text within the Mintel report. Now what's very useful is for you to see which section of the Mintel report your work matches with. So if you click on that number 1, it will take you directly to that source. So here we go. The text shown in red font here. ببینید این الان من اینو میارم نمونه اون فایلی که بهتون نشون دادم اومده اینجا سیو شده، تبدیل شده به فایلی که الان بهتون تو اون براوزر نشون دادم. خب اومد اینجا سیو کردیم و به صورت یک براوزر به ما نشون داد. منتها اصلش این شکلی، یعنی تو خود سایت که میرید این شکلی است. خب چه حالا به شکل استودنت برید اوریجینال ریپورتتون رو نگاه کنید، چه به صورت استاد برید نگاه کنید، اینو میبینید که الان آره میگم فقط می‌خواستم اولین فیلم رو ببینیم، بعد دعوی وارد کردن به صورت یک دانشجو و به صورت استاد به صورت هم پی دی اف دارم، اینو میگم خدمتتون. نتیجه این کارم که میبینید الان عین شکل این هست رو به صورت اسکن کرده دارم میدم خدمتتون. و اینکه چطوری سابسکرایب کنید که بتونید دسترسی داشته باشید به این رو. خب پس نهایتا نتیجه کار وقتی شما کلیک میکنید رو اوریجینال ریپورت که سیمیلاریتی ایندکس رو ببینید، یه همچین صفحه‌ای به شما میده که رو هر کدوم از اینا کلیک کنید سورس اصلی که کپی شده ازش رو بهتون نشون میده. خب مثلا این آیتم 1 2 3 مثلا primary source view is the text that's in the Mintel report that matches the text within your assignment. If you have a close look at that, you'll see that the words are the same verbatim. Now the students attempted to reference that properly. They've put Mintel 2010. But note the absence of speech marks or quotation marks. This is a direct quote because it matches Mintel words directly. If you're doing that, you need to be putting those in quotation marks or speech marks. And let's have a look at an example where a student's done that correctly. This time it's highlighted in green, it's from a different source. The student's work is the same, word for word, but if you look within that blue circle, you can see that they've put speech marks in there. Okay, so this has been referenced correctly. So even though it comes up in a similarity index score, this would not be taken into account when the tutor is looking at the work.
As mentioned at the beginning, Turnitin also stores assignments and work that's been submitted from students from other institutions or indeed your own institution. ببینید ترنیتین نه فقط شامل حالا ژورنال ها میشه که حالا ماهیانه چاپ میکنن، نه فقط شامل اون میشه. اگر مثلا ما حالا فرض کنیم ما یک کلاس هستیم، خب حالا هر نفر ما همزمان، یعنی همه امروز یه مقاله هم بفرسته در برای هومورک، کار من با کار شما با بغلیتون همزمان چک میشه. خب و از اون به بعدی که شما با ترنیتین کار میکنید، بسته به این که استاد شما که در واقع داره مدیریت این کار انجام میده، یک جا کلیک هست به نام ریپازیتوری، اگه اشتباه نکنم ریپازیتوری، آره. خب اگه سیو از ریپازیتوری رو بزنه، تمام هومورک ها، پیپر ها، تز، حالا میگیم هومورک منظورم هر تکست انگلیسی است، حالا ممکنه مقاله باشه، تز باشه یا هر چیزی باشه، تمام اینا در واقع سیو میشه جزء دیتابیس ترنیتین. یعنی از فردای روز هر کسی با هومورک شما حتی میاد میگه 5% مشابهت با هومورک آقای فلانی در فلان جا، خانم فلانی در فلان جا. خب پس فقط شامل مقالات، تزا و اینا نمیشه، شامل همین. الان هم یه هومورک سابمیت بشه، اگه 5 نفر ما هم کار 5 نفر هم با هم چک میشه، که توی یک کلاس اگه 20 نفر هومورک سابمیت میکنن، همون لحظه اون 20 نفر میگه که این از این کپی کردین، از اون کپی کرد. حالا داره در مورد ریپازیتوری اون میگه. And that allows tutors to see whether there's been any sharing or copying of work. Now, in this example, you can see that 6% matches work submitted by other Oxford Brookes University students. Now, that in itself may not be a problem. Certainly, if you're all doing the same assignment, you've all got the same assignment title, the same assignment topic, it's quite likely that you're going to be using similar phrases at certain times, okay, or common phrases. So let's have a look at where that might happen. So if you remember, the text on the left is your assignment, the student's work. There's a phrase there, out of business, etc. Now that is a common phrase. Okay? It's likely that you and another student on your course completing the same assignment would be writing the same series of words. That in itself is not a problem. If we were seeing a series of sentences that matched with another piece of student work, then that would be slightly concerning. So let's have a look at an example of that. Here you can see the text that's highlighted in red in the student's work is all matching work submitted to Oxford Brookes University. These are not common phrases, these are not down to coincidence, there's something more here, so this would be looked at in more detail by your tutor. Another common mistake or error that students tend to make is to do with paraphrasing. Take a look at this example. The text highlighted in red, again, is the student's work. The text in red font in the pop-up is the original source, which again is a Mintel report. Note that the word growing has been replaced by the word increasing, and extremely has been replaced by the word particularly. This is a common mistake that students make. They think that by changing every few words that is actually paraphrasing. This is too similar to the original and this would therefore be problematic. Okay, let's have another look at an example. Again, if you read these two pieces of text, you'll see that the student has just changed a few of the original words. It's too close to the original, and this again would be problematic. Some other points to note. Your similarity index score might be high because of your reference list. You're going to be submitting references as part of your work. It's likely that other students or other work that's stored in the database has a similar set of references. That's fine. Your score may be high because you're using headers and footers that have the assignment title included on every page of your work. That will show up as a consistent match and may also match those of other students. That again is also fine. Another thing to note is that if your work does match the content of a student paper or it's coming up as highlighted as matching work from another student, you won't be able to access that source to have a more detailed look at it. Only your tutors and your university will be able to request that information from Turnitin. And finally, please try not to worry. This may be the first time you submitted an assignment through Turnitin, but you're using Turnitin as a developmental tool. The idea behind that is that you can learn from interpreting your Turnitin report, and when you do submit your work finally for grades, then you won't be making those errors.
couple of other points. If you are unsure about any aspect of referencing, then please make contact with your tutor or your academic advisor. There are a number of supporting guides to help you, whether it's the referencing guide for your faculty. خب این یه مقدمه خیلی خوبی بود به نظر خودم، حالا امیدوارم شما هم نظر باشید که همه جنبه‌های اصلی اون صفحه و توضیحاتی که داد کامل داخلش اشاره شده بود. خب اول باز یه مثال از خود صفحه، این اسکن گرفتم از اون صفحه. من خب خودم کد اون صفحه رو نداشتم، از اینکه دوستان خواستم این کار بکنم، کدش رو داشتم الان اینجا رو خود صفحه وب پیج اینترنتی میرفتم. خب ببینید این یک صفحه هست یک مقاله‌ای بوده، حالا این فکر کنم تز این دوست ما بوده، در واقع اومده ارزیابی کرده، سابمیت کرده که حالا طریق سابمیت خیلی ساده است، الان میگم توی فایل اینترنتی. بعد که سابمیت کرده یه همچین جواب آیتم 1 2 به رنگ‌های مختلف و اینجا کپیایی که انجام شده رو هر کدوم هم کلیک می‌کنه سورس اصلی رو به شما میده که این خانم توضیح داد. بعد حالا مثلا سورس اول 5%، 4%، 3% تا آیتم‌های اینجایی که می‌بینید برای مجموعه شده 28%. مجموعه تو معمولا حالا ببینیم چند تا آیتم داره. خب بعد میام این اونایی که بالاترین هست رو پیدا می‌کنیم و وردینگشون عوض می‌کنیم. حالا یه سری تکنیک‌های ابتدایی دیگه هم میگم که خیلی کمک کننده است که اینا رو پایین بیاریم یا اینا رو حذف کنیم. مثلا صرفا این 5 بشه 2 یا 1 یا 4 بشه 0، 3 بشه 0 و سیستمش به این شکله. مثلا اینجا که دیگه تکسی نداره یعنی که کپی نشده. اینجا مثلا ببینید شماره 1 اینجا مثلا قرمز. خب مثلا ساچز این اومده عوضش کرده، یا اینجا گزینه B اومده عوضش کرده، خب ولی باز متوجه شده. یا اینجا این خب به حال اگه میخواین به حال چون ما حالا خودمون نیتیو نیستیم باز از تکسای دیگران هم باز به این حال استفاده کنیم. من تا چند تا ترفند کوچیک بهتون یاد میدم که خیلی کمک کننده است که این تکس‌ها رو عوض کنید. ولی یادتون باشه هیچ وقت یه متن عظیمی مثل این رو در واقع چی نکنید. ببینید مثلا آیتم شماره 2 4%، چون حالا یه چپتر خیلی بزرگ بوده که مثلا این 4%. الان اگه 4 صفحه بود این مثلا خودش 15% حسابش میکرد. یه مورد دیگه حالا اسم درصد اومد یادم اومد. ما فقط ترنیتی رو نداریم برای این کارا، ما دقیقاً 20 تا وبسایت داریم، مثلا وایپا هست، وایپر هست که در واقع تمام کارهای چک کردن برای کپی ادبی رو انجام میدن. منتها ترنیتین از این بابت کامل تره چون که سورس های بیشتری رو داره، به سورس های بیشتری دسترسی داره. خب اگر یه مقاله رو همزمان هم در وایپر سابمیت بکنید هم در ترنیتین، مثلا وایپر به شما میده 5%، ترنیتین به شما میده 20%. دلیلش چی میتونه باشه؟ دلیلی که سورساش خیلی بیشتره، بس میتونه اون کلوز اکسس ها رو باز نمیکنه وایپر، این همه مقاله ها رو باز میکنه، برای همین راحت‌تر میتونه. اینم نکته رو هم دقت کنید. این اگه رفتید با وایپر چک کردید یا با خیلی از وبسایت هایی که این کارو میکنن، خب از این تئوری استفاده میکنن، اگه یه دیدید 5% فکر نکنید که مثلا کم، ببینید حتما با اون که دیتابیس ها رو باز میکنه مثل ترنیتی. اگر خواستید از ترنیتین استفاده کنید از اینجا
حالا اگر حتی دانشگاه هم عضو نبود، اول که بگید عضو بشن، چون این سایت فوق‌العاده‌ای است، این تو اولویت اول، چون سایتی هست که تمام کار شما رو از لحاظ کپی ادبی چک میکنه. مثلا مقاله جایی میفرستید اگه کپی باشه، کپی داشته باشه، ریجکت میشه. بعد از لحاظ تکست مچینگ چک میکنه، به شما میگه که این تکست ها رو اصلاح کن. خب از این بابت حتما بگید عضو بشن که حتی بگید سرعت اینترنتتون هم زیاد کنه. خب این پایین یه گزینه است به نام رایت چک. این رایت چک برای موقعی است که شما خودت مثلا میخوایی در واقع پیپر رو سابمیت کنید جدا از دانشگاه یا کتابخونه، خودتون مستقیم با ترنتین طرف میشید. لازمش این است که به هر یه حسابی مثل پیپال یا مستر کارت داشته باشید یا کردیت کارت داشته باشید که بتونید، فقط لازمش این است که این اکانت رو بتونید در واقع شارژ کنید. اوکی، حالا تا این باز بشه من یکی دو تا مثال دیگه هم هست بهتون نشون بدم. ببینید مثلا الان این کار 21% مشابهت، که این 21% مشابهت اینترنت سورس، حالا همین وب پیج 7%، پابلیکیشنز 20%، استودنت پیپر 5%، که حالا با در حسین معیدی پرزنتت شده. خب ببینید 2% تکست مچینگ داشته با این کار توارد مپ بیس کلودینگ، 1% با این، 1% با این، 1%. خب این 1% اکثرا رفرنس، یا ای که ببینید اکثرا رفرنس اگه اشتباه نکنم. آره ببینید بسته به سختگیری ژورنال داره دیگه. مثلا الزیویر میگه 13%. خب باعث اینقدر این تکست عوض بشه که از یه طرف هم خوب نوشته شده باشه، تکست خراب نباشه. یعنی مثلا این تکست جای کپی میکنید، تکست رو باید یه طور عوض بکنید که هم گرامری خراب نشده باشه، هم جمله قشنگی باشه. همین که در واقع اون خواسته ژورنال مثلا 13%، 15% در واقع تامین بشه. برای مثلا تز توی یو پی ام مثلا میگم 25%. یعنی این 25% این نیست که گفتم که مثلا اگه 1000 کلمه داری 250 کلمه فقط کپی باشه. این نیست که میزان همزمان آوردن تکست ها با هم، مثلا میگم یه پاراگراف رو یک بار 100 کلمه با هم میاری، یه دفعه 10% بمیاد، ولی در واقع میشکنیش، مثلا از کوچیک استفاده میشه، مثلا 20% مثلا 10% مثلا میشه 6%. با این وجود همون که وقتی در واقع همون پاراگراف رو یک چند تغییر ساده است الان میگم انجام میدیم، مثلا اون 10% مثلا میشه 4%. و همین ببینید تماما گفته میشه، حالا رفرنسش اینجا زده میشه، حالا این براوزرش باید عوض میشه با رنگ. ببینید ژورنال خوب این کارو میکنه. اینکه میگیم ژورنال ها، منظورمون چه ژورناله؟ ژورنال بد این کار اصلا نمیکنه. خیلی ژورنال ها ایسا ایندکس هم مثلا این کارو نمیکنن. ولی ژورنال خوب حتی اگه شما روی تاپیک اصلا کپی ادبیش 10% باشه، زیر حد مرزش باشه، ولی به شما من یه کاری بود تو همین ژئوتکنیک در واقع مورد پسندشون بود، منتها فقط به من گفتن چون شما قبلا پابلیکیشن روی این کار داشتی، جای دیگه 2 تا پابلیکیشن داشتی، چون اونجا داشتی در این موضوع، حتی ای که در واقع حالا این کار ناولتی دیگه هم داره،
حتی ما به خاطر این موضوع قبول نمی‌کنیم، چون شما پابلیکیشن داشتی، اصلا کپی ادبی هم نبوده، یعنی نه تکست هیچ مشکلی نداشت. یعنی برای همین میگم که الان شما کار یک جایی چاپ بکنید، حتی اگه حالا دیگه خوب باشه، یک جای خیلی خوب بخوان کار چاپ بکنید، در واقع ایراد میگیره، میگه تو الان میخوای اینجا رو جورنال ما چاپ کنید، روی این موضوع قبلا چاپ کردی. اینم از دیدگاه اونا خوب به نظر نمیاد که یک کار تحقیقی مثلا 20 مقاله توش در بیاد. میگه یک مقاله و یک جای خیلی خوب. من جوابتون رو دادم. میگه یعنی فقط کپی ادبی این نیست که صرفا اینجا بده 10% 20%، علیرغم اینکه خیلی مهمه و به عنوان مستند بهش نگاه میکنن ها. یه چیز مستند است که شما میتونید حتی جز اپندیکس هاتون بیارید، بگید مثلا من 10% بیشتر مشابهت نداشته زن یا مقاله. ولی این کارو میکنن ژورنال خوب. نه فقط این کارو میکنه، از لحاظ اسمت هم سرچ میکنه، ببینید تا حالا چه کاری چاپ کردی و میگه آره شما این کارو در این مورد چاپ کردی، ما قبول نمیکنیم. یا اینکه مثلا نگاه میکنه چاپ کردی، میگه آره تجربهشو داشتی، الان یه کار بهتر نوشتی. این کارم ممکنه. یکم بسته به سلیقه ریویور هم هست. خب ما کجا بودیم؟ اینجا داشتیم می‌خواستم این رایت اند چک رو به شما بگم. خب رایت اند چک اومد. خب ببینید اینجا میگه که وقتی ساین اپ میکنید نرخاش رو به شما میگه. نرخش این است که حالا اگه شما به هیچ جام وصل نباشید، اینجا پکیجایی که ارائه میکنه، یکی میگه سینگل پیپر $7 برای یه پیپر، حالا وان پیپر کردیت و 3 سابمیشنز، یعنی فقط 3 بار یه پیپر 3 بار میتونی سابمیت و هیچ پیپری هم هیچ سابمیشن جدیدتون هم نبایستی تکستش بیشتر از 70% مشابهت داشته باشه. آره نه کمتر از 70% مشابهت داشته باشه، بین بیشتر کمتر مونده. اینجوری است که میگه اگه یه مقاله شما الان سابمیت کردیم، ما بهت میگیم آقا مثلا 60% سیمیلاریتی ایندکس داری، اینم کپی ادبی، شما میتونی اینو 2 بار دیگه هم سابمیت کنی، منتها بار بعدی که سابمیت کردی برای اینکه مثلا یه دفعه یه پیپر دیگه رو مثلا سابمیت نکنی، یه معیار گذاشتن که آقا این پیپری که اول با دومی سابمیشن دومی باید 70% حداقل مشابهت تکست داشته باشه، یعنی 30% تفاوت. یعنی اوکی گرفتی؟ ببینید پیپر اول سابمیت میکنی، به شما میگه آقا 40% سیمیلاریتی ایندکس داری. پیپر دوم همون پیپر اول ادیت کردی، اون 40% ادیت کردی، مثلا سیمیلاریتی ایندکسش کم کردی، مثلا شده مثلا به جای 40% الان 20%. نمیدونی که 20% ممکنه میخواد بدونی دقیقاً چقدر شده، منتها میخواد ریسابمیت کنی. منتها باید یاد باشه که اولا باز زیر 5000 کلمه برای هر ساب میشه و مورد دوم این است که تفاوت متن اول با دوم، یعنی متن اولیه رو الان عوض کردیم شده متن دوم نباید بیشتر از 70% متفاوت باشه، کمتر از 70% متفاوت. خیلی گیجه. ببین کمتر از 70% یعنی که یه متن خیلی متفاوت نباشه، اینجوری بهتون بگم. چون متن خیلی متفاوت باشه این احتمال میره که یه پیپر دیگه سابمیت شده باشه. اینم میخواد یه مرزی بذاری که شما 2 تا پیپر با یه اکانت $7 سابمیت نکنید. برای میگه متن اول و دوم خیلی هم متفاوت نباید باشه. خب برای همینی که این معیار شما رو از این بابت مجبور میکنه که اول پیپرتون تا میتونید در لحاظ کپی ادبی کنترل کنید خودتون، حالا یا استفاده از گوگل اسکالر یا که به هر حال خود گوگل معمولی این رو کنترل کنید. خب بعد وارد کنید به ترنیتینگ که یه دفعه مثلا 60% نگیرید سیمیلاریتی ایندکس که بعد مثلا بخواید کمش کنید که بعد بیاد بهتون بگی آره دیگه حالا پیپرتون شده یه پیپر جدید $7 دیگه. ببین مثلا الان اگه 5 پیپر کردیت میشه $25، 3 ساب میشه پر داکیومنت، یعنی 3 ساب میشه پر داکیومنت رو میذاره. Purchasing from paper credit for a single paper is 5,000 words or fewer. Additional paper credits are needed. For example, a paper with 8,700 words will need 2 paper credit. این هم یه نکته دیگه.
برای همینه که رفرنس ها رو باید جدا کنید. تو پروف ریدینگ هم که میفرستید حواستون باشه رفرنس ها رو جدا کنید، چون رفرنس